اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را تلك آیات الكتاب وقرآن مبین. الف لام را، این آیات کتاب و قرآن روشنگر است. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. چه بسا کسانی که کافر شدند دوست دارند و آرزو می کنند که ای کاش مسلمان بودند. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. زار آنها بخورند و بهره گیرند و آرزوهای دراز سرگرم و غافلشان سازد، پس به زودی خواهند دانست. ما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. و ما اهل هیچ دیار و شهری را هلاک نکردیم مگر اینکه مهلت و اجلی معین داشت. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیچ امتی بر اجل خود پیشی نمیگیرد و از آن عقب نخواهد افتاد. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. و کافران گفتند ای کسی که قرآن بر تو نازل شده است، بی تردید تو دیوانه ای. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. اگر از راست گویانی چرا فرشتگان را برای ما نمی آوری؟ ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. ما فرشتگان را جز به حق نازل نمی کنیم و هرگاه نازل شوند آنگاه به آنها مهلت داده نمی شود. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. همانا ما قرآن را نازل کردیم و قطعا ما نگهبان آن هستیم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. یقینا ما پیش از تو پیامبرانی در میان گروه ها و امت های نخستین فرستاده ایم. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. هیچ پیامبری به سوی آنها نمی آمد مگر آنکه مسخره‌اش می کردند. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. چون این آن تکذیب و استهزا را در دلهای مجرمان راه می دهیم. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. آنها به آن قرآن ایمان نمی آورند و به راستی سنت و روش پیشینیان نیز چنین گذشته است. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. و اگر دری از آسمان به روی آنها بگشاییم که پیوسته در آن بالا روند، لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. باز هم میگویند یقینا ما را چشم بندی کرده اند، بلکه ما گروهی سحر شده ایم.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين و به راستی ما در آسمان برج هایی قرار دادیم و آنها را برای بینندگان آراستیم وحفظناها من كل شیطان رجیم و آن را از هر شیطان رانده شده ای حفظ کردیم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين مگر آن کسی که دزدان گوش فرا دهد پس در آن صورت شهابی آشکار دنبالش کند والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون و زمین را گستردیم و در آن کوه‌های استواری افکندیم و از هر چیز سنجیده در آن رویاندیم وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين و برای شما انواع وسایل زندگی و همچنین برای کسانی که روزی دهنده آنها نیستی در آن قرار دادیم وَإِن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم و هیچ چیز نیست مگر آنکه گنجینه هایش نزد ماست و ما جز به اندازه ای معین آن را نازل نمی کنیم أرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين و ما بادها را بارور کننده ابرها و گیاهان فرستادیم پس از آسمانها آبی نازل کردیم و با آن آب شما را سیراب ساختیم در حالی که شما خازن آن نیستید وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ و یقینا ماییم که زنده می کنیم و می میرانیم و ما وارث هستیم وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ و به یقین حال گذشتگان شما را دانسته ایم و به یقین حال آیندگان را هم به خوبی دانسته ایم وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ و ای پیامبر بیگمان پروردگار تو همه آنها را در قیامت محشور می کند همانا او حکیم داناست وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ و به راستی ما انسان را از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای بود آفریدیم وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ و جن را پیش از آن از آتش سوزان آفریدیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مسنون و به یاد آور هنگامی را که پروردگارت به فرشتگان فرمود همانا من آفریننده بشری از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای گرفته شده هستم فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ
پس چون او را آفریدم و به او سامان دادم و از روح خود در آن دمیدم، همگی برای او سجده کنید. فسجد الملائكة كلهم اجمعون پس همه فرشتگان با همدیگر سجده کردند إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين جز ابلیس که سرپیچی کرد از آن که با سجده کنندگان باشد. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين خداوند فرمود: ای ابلیس، تو را چه شده که با سجده کنندگان همراه نیستی؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون گفت: من هرگز برای بشری که او را از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای آفریده ای سجده نخواهم کرد. قال فاخرج منها فإنك رجیم خداوند فرمود: از آن بهشت بیرون شو، بیگمان تو رانده شده ای. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين و همانا تا روز قیامت بر تو لعنت خواهد بود. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون ابلیس گفت: پروردگارا، مرا تا روزی که مردم برانگیخته میشوند مهلت ده. قال فإنك من المنظرين خداوند فرمود: یقینا تو از مهلت یافتگانی. إلى يوم الوقت المعلوم تا روز وقت مقرر و معین شده. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين گفت: پروردگارا، به سبب اینکه مرا گمراه ساختی، قطعا من گناه و بدیها در زمین در نظرشان زینت میدهم و همگی آنها را گمراه خواهم کرد إلا عبادك منهم المخلصين مگر بندگان مخلص تو را از میان آنها. قال هذا صراط علي مستقيم خداوند فرمود: این راه مستقیم است که به من میرسد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين یقینا تو را بر بندگانم تسلطی نیست مگر بر آن گمراهانی که از تو پیروی می کنند. وإن جهنم لموعدهم أجمعين و بیگمان جهنم میادگاه برای همه آنهاست. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم برای آن 7 در هست، برای هر دری گروهی از آنها تقسیم و معین شده اند. إن المتقين في جنات وعيون یقینا پرهیزگاران در باغهای بهشت و در کنار چشمه ها هستند. ادخلوها بسلام آمنين به آنها گفته می شود: به سلامت و ایمنی به آن باغها وارد شوید. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين آنچه در دلهایشان از کینه و حسد بود بیرون کشیدیم، برادران بر تخت ها روبروی یکدیگر قرار دارند.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجین. در آنجا هیچ خستگی و رنجی به آنها نمی رسد و هیچگاه از آنجا بیرونشان نرانند. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. ای پیامبر، بندگانم را خبر ده که یقینا من آمرزنده مهربانم. و ان عذابی هو العذاب الالیم. و آنکه عذاب من همان عذاب دردناک است. و نبئهم عن ضیف ابراهیم. و آنها را از مهمانان ابراهیم خبر ده. اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال انا منكم وجلون. چون بر او وارد شدند و سلام گفتند، ابراهیم گفت همانا ما از شما می ترسیم. قالوا لا توجل انا نبشرك بغلام علیم. گفتند نترس، بیگمان ما تو را به پسری دانا بشارت می دهیم. قال ابشرتمونی علی ان مسنی الكبر فبم تبشرون. ابراهیم گفت آیا به من این بشارت می دهید با اینکه پیری به من رسیده است؟ پس به چه چیز بشارت می دهید؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطین. گفتند تو را به حق بشارت دادیم، پس از ناامیدان نباش. قال ومن يقنط من رحمت ربه الا الضالون. ابراهیم گفت و چه کسی جز گمراهان از رحمت پروردگارش ناامید می شود. قال فما خطبكم ایها المرسلون. آنگاه گفت پس ای فرستادگان خدا مقصود شما چیست؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین. گفتند همانا ما به سوی قوم گنهکار فرستاده شده ایم تا آنها را هلاک کنیم. الا آل لوط انا لمنجوهم اجمعین. جز خاندان لوط که ما حتما همه آنها را نجات خواهیم داد. الا امرأته قدرنا انها لمن الغابرین. مگر همسر او که مقدر داشتیم او قطعا از بازماندگان باشد. فلما جاء آل لوط المرسلون. هنگامی که فرستادگان خدا نزد خاندان لوط آمدند، قال انکم قوم منکرون. لوط گفت همانا شما گروهی ناشناس هستید. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. رشتگان گفتند بلکه ما همان چیزی را برای تو آورده ایم که آنها در آن تردید داشتند. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. و ما حق را برای تو آورده ایم و ما قطعا راستگویانیم. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
پس پاسی از شب گذشته خانواده ات با خود بردار ببر و خودت به دنبال آنها برو و کسی از شما پشت سرش ننگرد و به آنجایی که فرمان یافته اید بروید. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. و ما این امر را به او وحی کردیم که همانا صبحگاهان همه آنها ریشه‌کن خواهند شد. وجاء أهل المدينة يستبشرون. و اهل شهر شادی کنان به طرف خانه لوط آمدند. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. لوط گفت به راستی اینها مهمانان من هستند، پس مرا رسوا نکنید. واتقوا الله ولا تخزون. و از خدا بترسید و مرا خوار نسازید. قالوا اولم ننهك عن العالمین. آنها گفتند مگر ما تو را از مهمانی و حمایت مردمان نهی نکرده بودیم؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لوط گفت اینها دختران من هستند، با آنها ازدواج کنید اگر انجام دهنده کاری هستید. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. سوگند به جان تو ای پیامبر که آنها در مستی خود سرگردانند. فأخذتهم الصيحة مشرقين. هنگام طلوع آفتاب صیح آنها را فرو گرفت. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. آنگاه بالای آن آبادی ها را پایین قرار دادیم و زیر و رو کردیم و بر سر آنان سنگ هایی از سنگ گل بارانیدیم. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. بیگمان در این سرگذشت نشانه هایی برای هوشیاران است. و انها لبسبیل مقیم. و همانا آن شهرهای ویرانه بر سر راه کاروانیان پابرجاست. إن في ذلك لآية للمؤمنين. آن در این نشانه ای برای مؤمنان است. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. و بیشک اصحاب ایکه ستمکار بودند. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. پس ما از آنها انتقام گرفتیم و شهرهای ویرانه شده این دو قوم بر سر راه آشکار است. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. و به راستی اصحاب هجر پیامبران را تکذیب کردند. و آتیناهم آیاتنا فكانوا عنها معرضین. و ما آیات خود را به آنها دادیم، پس آنها از آنان روی گردان بودند. و كانوا ينحتون من الجبال بیوتا آمنین. آنها با خاطری مطمئن و آسوده از کوه‌ها خانه‌هایی می‌تراشیدند. فأخذتهم الصيحة مصبحين. پس صبحگاهان صیح آنها را فرو گرفت. فما
فأغنى عنهم ما كانوا يكسبون. چرا به دست آورده بودند عذاب الهی را از آنها دفع نکرد. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. و ما آسمان ها و زمین و آنچه را که میان آن دو است جز به حق نیافریدیم و قیامت قطعا خواهد آمد. پس ای پیامبر به طرز شایسته ای گذشت کن. إن ربك هو الخلاق العليم. بیگمان پروردگار تو همان آفریننده داناست. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. و به راستی ما به تو 7 المثانی و قرآن عظیم دادیم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. پس هرگز چشم خود را به سوی آنچه از نعمتها و متاع دنیوی که گروههایی از آنان را از آن بهره‌مند ساخته ایم ندوز و بر آنها غمگین نباش و بال خود را برای مؤمنان فرودار. وقل إني أنا النذير المبين. و بگو همانا من هشدار دهنده آشکارم. كما أنزلنا على المقتسمين. و آنها را از عذابی بترسان همان گونه که بر تقسیم کنندگان نازل کردیم. الذين جعلوا القرآن عضين. همان کسانی که قرآن را تقسیم کردند. فوربك لنسألنهم أجمعين. پس سوگند به پروردگارت قطعاً در قیامت از همه آنها سؤال خواهیم کرد. عما كانوا يعملون. از آنچه می کردند. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. پس ای پیامبر به آنچه مأمور شده ای آشکارا ابلاغ کن و از مشرکان روی بگردان. إنا كفيناك المستهزئين. بیگمان ما مسخره کنندگان را از تو دفع خواهیم کرد. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. کسانی که معبود دیگری با خدا قرار می‌دهند پس به زودی خواهند دانست. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. و به راستی ما می‌دانیم که سینه تو ای پیامبر از آنچه آنها میگویند تنگ می‌شود. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. پس به ستایش پروردگارت تسبیح گوی و از سجده کنندگان باش. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. و پروردگارت را عبادت کن تا هنگامی که یقین به سراغت آید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. امر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
فرمان خدا فرا رسیده است، پس برای آن شتاب نکنید. او پاک و برتر است از آنچه شریک او قرار میدهند. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خداوند فرشتگان را با روح به فرمان خیش بر هر کس از بندگانش بخواهد نازل می کند، با این پیام که مردم را هشدار دهید و بگویید معبودی به حق جز من نیست، پس از من بترسید. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. آسمان ها و زمین را به حق آفرید، از آنچه که شریکش می سازند برتر است. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. انسان را از نطفه آفرید، آنگاه او ستیزه جویی آشکار شده است. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. پایان را برای شما آفرید که در آنها پوشش و منافع است و از گوشت برخی از آنها می‌خورید. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. و در آنها برای شما زینت و زیبایی است، چون شامگاهان از صحرا باز می‌گردانید و چون صبحگاهان می‌فرستید. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. و آنها بارهای سنگین شما را به شهری که جز با رنج و مشقت زیاد به آن نمی رسیدید حمل می کنند. بیگمان پروردگارتان رؤوف و مهربان است. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. و همچنین اسبان و استران و خران را آفرید تا بر آنها سوار شوید، و نیز برای شما زینت است و چیزهایی را می آفریند که نمی دانید. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعین. و بر خداست که راه راست را به بندگانش بنمایاند و برخی از آن راه ها بیراه و کج است، و اگر می‌خواست همه شما را هدایت می‌کرد. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. او کسی است که از آسمان برایتان آبی نازل کرد که از آن آب آشامیدنی است، و از آن گیاهان و درختانی میروید که حیوانات خود را در آن میچرانید. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. خداوند با آن آب برای شما زراعت و زیتون و درختان خرما و تاکستانهای انگور
و از همه نوع میوه ها می رویاند. بیگمان در این نشانه است برای گروهی که اندیشه می کنند. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و شب و روز و خورشید و ماه را برای شما مسخر کرد و ستارگان نیز به فرمان او مسخر هستند. بی تردید در این نشانه است برای گروهی که خرد می‌ورزند. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. و همچنین مسخر گرداند آنچه را که برای شما در زمین به رنگ‌های گوناگون آفرید. مسلماً در این نشانه است برای گروهی که پند میپذیرند. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و او کسی است که دریا را مسخر ساخت تا از آن گوشت تازه بخورید و زینتی که آن را بپوشید بیرون آرید و کشتیها را میبینی که در آن روانند و تا از فضل او روزی بجویید و باشد که شکر گزارید. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. و در زمین کوه‌های استوار و محکمی افکند که مبادا شما را بلرزاند و نهرها و راهها پدید آورد شاید هدایت شوید. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. و نیز نشانه ها قرار داد و در هنگام شب به وسیله ستارگان راه می‌یابند. افمن يخلق كمن لا يخلق افلا تذكرون. آیا کسی که می آفریند مانند کسی است که نمی آفریند؟ آیا پند نمی گیرید؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. و اگر بخواهید نعمتهای خدا را بشمارید نمی توانید آن را بشمارید. بی تردید خداوند آمرزنده مهربان است. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. خداوند آنچه را پنهان می‌دارید و آنچه را آشکار می‌کنید می‌داند. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. و آنهایی را که به جای الله می‌خوانند چیزی را نمی آفرینند و خودشان آفریده می‌شوند. اموات غیر احیاء وما يشعرون ایان یبعثون. آنها مردگانی هستند غیر زنده و نمی‌دانند در چه زمانی برانگیخته می‌شوند. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
معبود شما معبودی یگانه است، پس کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند دلهایشان حق را انکار کند و خودشان مستکبرند. لا جرم ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرين. قطعا آنچه را پنهان می‌دارند و آنچه را آشکار می‌کنند می‌داند، بیگمان او مستکبران را دوست ندارد. وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَّاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. و چون به آنها گفته شود پروردگارتان چه چیز نازل کرده است، گویند افسانه های پیشینیان. لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُم بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ. تا در روز قیامت بار گناهان خود را به طور کامل بر دوش کشند و نیز بخشی از گناهان کسانی را که به نادانی گمراهشان می‌سازند. آگاه باشید چه بد است آنچه بر دوش می‌کشند. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. به راستی کسانی که پیش از ایشان بودند نیز مکر ورزیدند، پس خداوند بنیادشان را از اساس و پایه ویران کرد که سقف از بالا بر سرشان فرو ریخت و عذاب الهی از آنجایی که نمیدانستند به سراغشان آمد. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. گاه روز قیامت خداوند آنها را رسوا می سازد، می فرماید آن شریکان دروغین من، آن کسانی که شما درباره آنها با پیامبران دشمنی می کردید کجا هستند؟ کسانی که به آنها علم داده شده گویند همانا رسوایی و سختی امروز بر کافران است. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. همان کسانی که فرشتگان عذاب جانشان را میگیرند در حالی که به خود ستم کرده بودند، پس سر تسلیم فرود می آورند و گویند ما هیچ کار بدی انجام نمی دادیم. آری مسلما خداوند به آنچه انجام می دادید داناست. فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فلبئس مثوى المتکبرین. پس از درهای جهنم داخل شوید در حالی که جاودانه در آن خواهید بود، چه بد است جایگاه مستکبران. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين
أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقین. و به کسانی که پرهیزگاری نمودند گفته شد پروردگارتان چه چیز نازل کرده است؟ گویند خیر. برای کسانی که نیکی کردند در این دنیا نیکیست و قطعا سرای آخرت بسی بهتر است و چه خوب است سرای پرهیزگاران. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. باغ‌هایی جاویدان است که به در آیند، نهرها از زیر درختان آن جاری است، در آنجا هرچه بخواهند برایشان مهیاست. این گونه خداوند پرهیزگاران را پاداش می‌دهد. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. همان کسانی که فرشتگان رحمت جانشان را میگیرند در حالی که پاکند به آنها میگویند سلام بر شما، به خاطر آنچه که میکردید به بهشت وارد شوید. هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة او يأتي امر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا کافران جز این انتظار دارند که فرشتگان برای گرفتن جانشان به سراغ آنها بیایند یا فرمان پروردگارت برای عذابشان فرا رسد؟ کسانی که پیش از آنها بودند نیز چنین کردند و خداوند به آنها ستم نکرد، لیکن آنها به خویشتن ستم می‌کردند. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. پس بدیهای آنچه را که می‌کردند به آنها رسید و آنچه به آن مسخره می‌کردند بر آنان فرود آمد. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. کسانی که شرک ورزیدند گفتند اگر خدا می‌خواست نه ما و نه پدرانمان غیر از او هیچ چیزی را پرستش نمی‌کردیم و نه چیزی را بدون فرمان او حرام می‌ساختیم. کسانی که پیش از آنها بودند نیز چنین کردند. پس آیا بر پیامبران جز ابلاغ آشکار مسئولیت دیگری هست؟ لقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. یقینا ما در میان هر امتی پیامبری را فرستادیم که خدای یکتا را بپرستید
و از طاغوت اجتناب کنید. پس خداوند بعضی از آنان را هدایت کرد و بر بعضی از آنان گمراهی محقق گشت. پس در زمین بگردید، آنگاه بنگرید عاقبت تکذیب کنندگان چگونه بود. تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرین. ای پیامبر، هر اندازه بر هدایت آنها حریص باشی سودی ندارد، زیرا که خداوند کسی را که گمراه کرده است هدایت نمی کند و آنها یاورانی ندارند. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و آنها با شدیدترین سوگندهایشان به خداوند سوگند یاد کردند که خداوند کسی را که میرد بر نمی انگیزد. آری این وعده قطعی بر اوست که همه مردگان را برمی انگیزد، ولی بیشتر مردم نمی دانند. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. تا آنچه را که در آن اختلاف می کردند برایشان روشن سازد و تا کسانی که کافر شدند بدانند که آنها دروغگو بوده اند. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. فرمان ما به هر چیز که چون اراده اش کنیم فقط این است که به او گوییم موجود باش، پس بلا فاصله موجود می شود. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. و کسانی که پس از آن که ستم دیدند در راه خدا هجرت کردند، یقینا در این دنیا جایگاه خوبی خواهیم داد و مسلماً پاداش آخرت بزرگتر است، ای کاش می دانستند. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. همان کسانی که صبر کردند و تنها بر پروردگارشان توکل می کنند. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. پیش از تو ای پیامبر جز مردانی که به آنها وحی می کردیم نفرستادیم، پس ای مردم اگر نمیدانید از اهل کتاب بپرسید. البینات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. که آنها را با دلایل روشن و کتابها فرستادیم و ما این قرآن را بر تو نازل کردیم تا برای مردم روشن سازی آنچه را که به سوی آنها نازل شده است و باشد که آنها بیندیشند. فأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. آیا کسانی که بداندیشی کردند
از این ایمن هستند که خدا همه آنها را در زمین فرو برد و یا عذاب الهی از جایی که نمیدانند به سراغشان بیاید. او یأخذهم فی تقلبهم فما هم بمعجزین، یا آنکه به هنگام رفت و آمدشان گریبان آنها را بگیرد پس نتوانند که ما را ناتوان کنند و بگریزند. او یأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحیم، یا آنکه آنان را در حال ترس و وحشت بگیرد پس بی تردید پروردگار شما رؤوف و مهربان است. اولم يروا الى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون، آیا آنها به چیزهایی که خداوند آفریده است نمی نگرند که چگونه سایه‌هایش از راست و چپ سجده کنان برای خداوند در حرکتند و آنها عاجز و فروتن هستند؟ ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون، و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین از جنبندگان وجود دارد و نیز فرشتگان برای خدا سجده می کنند و آنان تکبر نمی ورزند. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون، آنها از پروردگارشان که بر فرازشان است می ترسند و آنچه فرمان می‌یابند انجام دهند. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون، و خداوند فرمود دو معبود را نگیرید، فقط او معبود یگانه است، پس تنها از من بترسید. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون، و آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست و نیز دین و پرستش ابدی از آن اوست، آیا از غیر خدا می ترسید؟ وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون، آنچه از نعمت دارید پس همه از جانب خداوند است، سپس هنگامی که ناراحتی به شما رسد باز به سوی او زاری می کنید. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون، سپس هنگامی که آن ناراحتی را از شما برطرف ساخت آنگاه گروهی از شما به پروردگارشان شرک می آورند. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون، آنچه را که به آنها داده ایم کفران کنند، پس چند روزی بهره گیرید که به زودی خواهید دانست. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون، و آنها برای چیزی که نمیدانند سهمی از آنچه روزیشان داده ایم قرار میدهند. به خدا سوگند البته از آنچه افترا می‌بندید بازخواست خواهید شد.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. و آنها برای خدا دختران قرار می‌دهند. او منزه است و برای خودشان آنچه را میل دارند. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. هرگاه به یکی از آنها به تولد دختر بشارت دهند، چهره اش سیاه می شود در حالی که او خشم خود را فرو می خورد. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. و به سبب بشارت بدی که به او داده شده از قوم خود پنهان می شود و می اندیشد که آیا با خاری او را نگه دارد یا در خاک پنهانش کند. آگاه باشید آنچه را که حکم می کنند بد است. للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزیز الحکیم. آیا کسانی که به سرای آخرت ایمان ندارند مثل و صفت بد است و برای خداوند صفت برتر است و او پیروزمند و حکیم است. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. و اگر خداوند مردم را به خاطر ستمشان مؤاخذه می کرد هیچ جنبنده ای بر روی آن باقی نمی گذارد، ولیکن آنها را تا زمان معین مهلت می دهد. پس هنگامی که اجلشان فرا رسد نه ساعتی تأخیر می کنند و نه ساعتی پیشی می گیرند. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. و آنها برای خدا چیزهایی قرار می دهند که خودشان از آن کراهت دارند و زبانهایشان سخن دروغ بیان می کند که نیکیها از آن ایشان است. بی تردید برای آنان آتش جهنم است و قطعا آنها از پیشگامان جهنم هستند. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. ای پیامبر، به خدا سوگند که به سوی امتهای پیش از تو پیامبرانی فرستادیم، پس شیطان اعمالشان را برای آنها بیاراست، لذا امروز او دوست و یاورشان است و عذاب دردناکی برای آنهاست. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. و ای پیامبر، ما کتاب قرآن را بر تو نازل نکردیم مگر برای اینکه آنچه را که در آن اختلاف کردند برای آنها روشن سازی و نیز مایه هدایت و رحمت برای گروهی که ایمان میآورند باشد.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. و خداوند از آسمان آبی فرو فرستاد، پس با آن زمین را بعد از مردنش زنده گرداند. بیگمان در این نشانی است برای گروهی که میشنوند. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. و همانا در وجود 4 پایان برای شما عبرتی است، از آنچه در شکم آنها از میان سرگین و خون شیر خالص که برای نوشندگان گواراست به شما می نوشانیم. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. و نیز از میوه‌های درختان خرما و انگور مسکرات ناپاک و روزی خوب و پاکیزه میگیرید. بیگمان در این نشانه است برای گروهی که خرد می‌ورزند. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. و پروردگار تو به زنبور عسل الهام کرد که از کوه‌ها و درختان و داربست‌هایی که مردم می‌سازند خانه‌هایی برگزین. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. آنگاه از شیره تمام میوه‌ها و گلها بخور، سپس راه‌های هموار پروردگارت را بپیما. از شکم آنها نوشیدنی با رنگ‌های گوناگون بیرون می آید که در آن شفا برای مردم است. بیشک در این نشانه است برای گروهی که می اندیشند. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدیر. و خداوند شما را آفرید سپس میراند و بعضی از شما به پیری و فرتوتی میرساند تا بعد از علم و آگاهی چیزی نداند و همه را فراموش کند. بیگمان خداوند دانای تواناست. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. و خداوند برخی از شما را بر برخی دیگر در روزی برتری داده است، پس کسانی که برتری داده شده اند حاضر نیستند از روزی خود به بردگانشان بدهند تا همگی در آن برابر شوند. آیا آنها نعمت خدا را انکار می کنند؟
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. خداوند برای شما از جنس خودتان همسرانی قرار داد و از همسرانتان برای شما فرزندان و نوادگان پدید آورد و از پاکیزه ها به شما روزی داد. آیا به باطل ایمان می آورند و به نعمت خدا آنها کفر می ورزند؟ و یعبدون من دون الله ما لا یملک لهم رزقا من السماوات والأرض شیئا ولا یستطیعون. و آنها غیر از خدا چیزی را می پرستند که هیچ روزی را برای آنها از آسمان ها و زمین در اختیار ندارند و هرگز نمی توانند. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. پس برای خدا مثلها مزنید، یقینا خداوند میداند و شما نمیدانید. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل اکثرهم لا يعلمون. خداوند مثلی زده برده مملوکی را که بر هیچ چیز توانا نیست و کسی را که از جانب خود روزی نیکو بخشیده ایم، پس او پنهان و آشکار از آن روزی انفاق می کند. آیا این دو نفر برابرند؟ ستایش مخصوص خداست، بلکه بیشترشان نمی دانند. وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقیم. و خداوند مثل دیگری زده است دو مرد را که یکی از آن دو گنگ است و بر هیچ چیزی توانا نیست، سربار صاحب و مولای خود است. هر کجا او را بفرستد هیچ خیری را نمی آورد. آیا او و کسی که به عدل فرمان می دهد و خود بر راه مستقیم قرار دارد برابر است؟ ولله غیب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدیر. علم غیب آسمان ها و زمین از آن خداست و امر قیامت مانند چشم برهم زدن و یا از آن هم نزدیک تر است. بیگمان خداوند بر همه چیز تواناست. والله أخرجكم من بطون
أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. خداوند شما را از شکم مادرانتان بیرون آورد در حالی که هیچ چیز نمی‌دانستید و برای شما گوش و دیدگان و دلها پدید آورد، شاید سپاس گذارید. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم آیا آنها به پرندگانی که در جو آسمان مسخر فرمان خدا هستند نمی نگرند؟ مسلماً در این امر نشانه هایی است برای گروهی که ایمان می آورند. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. و خداوند برای شما از خانه هایتان جای آرامش قرار داد و از پوست 4 پایان نیز برای شما خانه هایی قرار داد که آن را در روز کوچ کردنتان و روز اقامتتان سبک می‌یابید و از پشمهایش و کرکهایش و موهایش اساسی و متاع تا مدت معینی قرار داد. الله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. و نیز خداوند از آنچه آفریده است سایه‌هایی برای شما قرار داده و از کوه‌ها پناهگاه‌هایی برای شما قرار داده است و برای شما جامه‌هایی قرار داد که شما را از گرما و سرما حفظ می‌کند و جامه‌هایی که شما را در هنگام جنگ و درگیری مصون می‌دارد. این گونه خداوند نعمت‌هایش را بر شما تمام می‌کند، باشد که تسلیم فرمان او شوید. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. پس ای پیامبر، اگر آنها روی گرداندند جز این نیست که بر عهده تو ابلاغ آشکار است. يعرفون نعمت الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. آنها نعمت خدا را میشناسند سپس انکارش میکنند و بیشترشان کافرند. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. و روزی که از هر امتی گواهی برمی انگیزیم، آنگاه به کسانی که کافر شدند اجازه سخن گفتن داده نمی شود و نه از آنها تقاضای توبه می شود. اذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
و کسانی که ستم کردند هنگامی که عذاب را ببینند پس نه از عذاب آنها کاسته می شود و نه آنها مهلت می یابند. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. و کسانی که شرک ورزیدند هنگامی که شریکان خود را ببینند میگویند پروردگارا اینان شریکان ما هستند کسانی که ما به جای تو می‌خواندیم. آنگاه معبودانشان به آنها پاسخ میدهند به راستی که شما دروغگو هستید. القوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. و در آن روز همگی در پیشگاه خدا تسلیم شوند و تمام آنچه را افترا می بستند از نظر آنان گم و نابود شوند. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. کسانی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز داشتند به کیفر آنکه فساد می کردند عذابی بر عذابشان خواهیم افزود. وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. و روزی که در میان هر امتی گواهی از خودشان بر آنها برمی انگیزیم و تو را بر آنها گواه آوریم و ما این کتاب را بر تو نازل کردیم که بیانگر همه چیز و هدایت و رحمت و بشارت برای مسلمانان است. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. به راستی خداوند به عدل و احسان و بخشش به نزدیکان فرمان می‌دهد و از فحشا و منکر و ستم نهی می‌کند و شما را پند می‌دهد شاید متذکر شوید. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. و به عهد و پیمان خدا وفا کنید هرگاه عهد و پیمان بستید و سوگندها را پس از محکم ساختنش نشکنید در حالی که شما خدا را کفیل بر خود قرار داده اید. یقینا خداوند آنچه را می کنید می داند. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. و مانند آن زن نباشید که پشمهای تابیده خود را پس از محکم شدن وامی تابد
که سوگندهای خود را وسیله خیانت و فریب سازید به خاطر اینکه گروهی از گروه دیگر بیشتر است. جز این نیست که خداوند شما را با این وسیله آزمایش می کند. یقینا روز قیامت آنچه را در آن اختلاف می کردید برای شما روشن خواهد کرد. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. و اگر خدا می‌خواست همه شما را یک امت قرار می‌داد، ولیکن هر کس را بخواهد گمراه می‌کند و هر کس را بخواهد هدایت می‌نماید و قطعاً از آنچه می‌کردید بازخواست خواهید شد. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. سوگندهایتان را وسیله خیانت و فریب در میان خود قرار ندهید که مبادا گامی بعد از استواریش متزلزل شود و به خاطر بازداشتن مردم از راه خدا بدی آن را در دنیا بچشید و در آخرت برای شما عذاب بزرگی خواهد بود. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا انما عند الله هو خير لكم ان كنتم تعلمون. و پیمان خدا را به بهای اندک نفروشید اگر بدانید آنچه نزد خداوند است یقینا برای شما بهتر است. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. آنچه نزد شماست فنا می شود و آنچه نزد خداست باقی است و قطعاً به کسانی که صبر کردند پاداششان را به بهترین اعمالی که انجام میدادند میدهیم. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هر کسی که کار شایسته ای انجام دهد خواه مرد باشد یا زن در حالی که مؤمن است او را به حیاتی پاک زنده می داریم و مسلماً پاداششان را به بهترین اعمالی که انجام می دادند به آنها می دهیم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. پس هنگامی که قرآن میخوانی از شر شیطان رانده شده به خدا پناه ببر. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. بیگمان او بر کسانی که ایمان آورده اند و بر پروردگارشان توکل می کنند هیچ تسلطی ندارد. انما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. تسلط او تنها بر کسانی است که او را به دوستی خود برگزیده اند و کسانی که به او شرک می‌ورزند. وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا
إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. و هنگامی که آیه ای را به جای آیه دیگری جایگزین کنیم و خداوند به آنچه که نازل می کند داناتر است، آنها گویند بیگمان تو افترا زنی، بلکه بیشتر آنها نمی دانند. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بگو روح القدس آن را از جانب پروردگارت به حق نازل کرده است تا کسانی که ایمان آورده اند ثابت قدم گرداند و برای مسلمانان هدایت و بشارت باشد. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. راستی ما می‌دانیم که آنها میگویند همانا بشری این آیات را به او آموزش می‌دهد، در حالی که زبان کسی که اینها به او نسبت می‌دهند عجمی است و این قرآن به زبان عربی آشکار است. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. یقینا کسانی که به آیات خدا ایمان نمی آورند خدا آنها را هدایت نمی کند و برای آنها عذاب دردناکی است. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. تنها کسانی دروغ می‌بندند که به آیات خدا ایمان ندارند و ایشانند که دروغ گویان واقعی هستند. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظیم. کسی که بعد از ایمانش به خدا کافر شود بازخواست می شود مگر کسی که به زور به کفر واداشته شود در حالی که قلبش به ایمان آرام باشد. لیکن کسی که سینه خود را برای پذیرش کفر بگشاید پس خشم خدا بر آنهاست و برای آنها عذاب بزرگی است. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. این به خاطر آن است که زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح دادند و همانا خداوند گروه کافران را هدایت نمی کند. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. اینان کسانی هستند که خداوند بر دلهایشان و گوششان و چشمانشان مهر نهاده است و اینان غافلان هستند. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. بدون شک آنها در آخرت زیانکارانند. ثم إن
ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. آنگاه پروردگار تو برای کسانی که هجرت کردند بعد از آن که شکنجه کشیدند سپس در راه خدا جهاد کردند و صبر نمودند، بیگمان پروردگارت بعد از این رنج ها آمرزنده مهربان است. یوم تأتی كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا یظلمون. یاد آورید روز قیامت، آن روزی که هر کس به دفاع از خود به مجادله برمیخیزد و به هر کسی پاداش آنچه کرده است به طور کامل داده می شود و به آنها ستم نخواهد شد. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. و خداوند مثلی زده است، قریه ای که ایمن و آسوده بود، هموار روزیش به فراوانی از هر جا می رسید، پس اهلش به نعمتهای خدا ناسپاسی کردند. آنگاه خداوند به کیفر آنچه که انجام میدادند لباس گرسنگی و ترس را بر آنها پوشانید. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. و به راستی پیامبری از خودشان به سوی آنها آمد، پس او را تکذیب کردند. آنگاه در حالی که ظالم بودند عذاب الهی آنها را فرو گرفت. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. پس از آنچه که خدا به شما روزی داده است حلال و پاکیزه بخورید و شکر و نعمت خدا را به جای می آورید اگر او را می پرستید. انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحیم. خداوند تنها مردار و خون و گوشت خوک و آنچه را که هنگام ذبح نام غیر خدا بر آن برده شده است بر شما حرام کرده است. پس کسی که ناچار شود در حالی که نه ستمکار باشد و نه از حد تجاوز کند، پس بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. و چیزی را که زبانتان به دروغ توصیف می کند نگویید این حلال است و آن حرام، تا بر خدا افترا ببندید. یقینا کسانی که بر خدا افترا می بندند رستگار نمی شوند. متاع قلیل ولهم عذاب الیم. در این دنیا بهره اندک نصیبشان می شود
و برای آنها در آخرت عذاب دردناک است. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. و بر کسانی که یهودی شدند حرام کرده بودیم چیزهایی را که پیش از این بر تو حکایت کردیم و ما به آنها ستم نکردیم ولیکن آنها به خودشان ستم کردند. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. سپس پروردگار تو برای کسانی که از روی جهالت بدی کردند آنگاه بعد از آن توبه کردند و اعمال خود را اصلاح کردند یقینا پروردگارت بعد از آن آمرزنده مهربان است. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. به راستی ابراهیم به تنهایی امتی بود، فرمان بردار خدا، حنیف بود و هرگز از مشرکان نبود. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقیم. شکرگزار نعمتهای خدا بود، خداوند او را برگزید و به راه راست هدایتش نمود. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ما در دنیا به او نیکی عطا کردیم و قطعا او در آخرت از صالحان است. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سپس به تو ای پیامبر وحی کردیم که از آیین ابراهیم که حنیف بود و از مشرکان نبود پیروی کن. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. رعایت تعظیم روز شنبه تنها بر کسانی که در آن اختلاف کردند مقرر شد و بیگمان پروردگارت روز قیامت در آنچه اختلاف می کردند میان آنها داوری می کند. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. با حکمت و پند نیکو مردم را به راه پروردگارت دعوت نما و با روشی که نیکوتر است با آنها بحث و مناظره کن. بی تردید پروردگارت به حال کسی که از راه او گمراه شده است داناتر است و نیز او به هدایت یافتگان داناتر است. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. و اگر خواستید مجازات کنید پس چنان مجازات کنید که شما را مجازات کرده اند و اگر صبر نمایید مسلماً آن برای صابران بهتر است.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. و ای پیامبر صبر کن و صبر تو جز به توفیق خدا نیست و بر آنها اندوهگین مشو و از آنچه مکر می‌ورزند دلتنگ مباش. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. همانا خداوند با کسانی است که تقوا پیشه کردند و کسانی که نیکوکارانند.